عرض ادب و احترام دارم به شما همینان از ارجمندم. یک روز تاریخی دیگه واقعا برای دنیا، دوشنبه است 29 جولای 8 مرداد. ادموند گونزالس در ونزوئلا 70% آرا رو به دست آورد در انتخابات اون کشور. مادورو زیر بار نرفته، اعلام برد کرده. مردم و همینطور اپوزیسیون هشدار میدن به ارتش که در سمت درست تاریخ بایست، مبادا ارتش وا بده و قبول بکنه پیروزی قلابی مادورو و حزب سوسیالیست اون کشور، یعنی تک حزبی که در واقع داره دهه‌هاست بر اون مملکت حکومت میکنه از زمان رئیس جمهور قبلی دوست آقای احمدی نژاد. در برنامه امروز هم میانانم روز خیلی مهم، اتفاقاتی که الان در خاورمیانه افتاده، حمله حزب الله لبنان با موشک‌های جمهوری اسلامی به محل بازی بچه‌های کم سن و سال، کشته شدن شمار زیادی در تپه‌های جولان و تصمیم کابینه امنیتی اسرائیل برای دادن مجوز به ارتش و دولت برای اینکه هر اقدامی که لازمه علیه حزب الله انجام بده. در برنامه امروز آقای سبتی با ما هستن از اسرائیل. در همین آغازه برنامه سگا خانم دکتر بابک میترا با ما هستن، آقای دکتر بشیرتاش عزیز با ما هستن در بلژیک، همینطور آقای دکتر اسماعیل نوریالا در دنور کلرادو. درود بر شما خانم بابک، درود بر شما. ای جانم، درود گرم، بسیار بسیار گرم تقدیم شما، همه عزیزانی که امشب هستیم در کنار هم و عزیزانی که اینقدر زحمت میکشن پشت در اتاق فرمان طبیعتا. ممنونم. آقای سپر خوستایی در برنامه ندارد بکنن، ممنونم. آقای سبتی درود بر شما. سلام به شما آقای میبودی و همه دستندرکاران و مهمانان. صدا ضعیفه سپر جان، میشه صدا رو بلندتر بشنوید؟ سلام دوباره به سیتینگتون اشکا، بیشه صدا رو بلندتر کنید به شکلی الان صحبت کنید. افتادن بیرون. بسیار خوب. دکتر ریالا درود بر شما. سلام میکنم خدمت خانم دکتر بابک، شما، آقای دکتر بشیرتاش و شنوندگان و بینندگان این برنامه. خسته نباشید آقای بشیرتاش. دکتر درود بر شما. درود بر شما جناب میگودی عزیز، خانم دکتر بابک عزیز، جناب دکتر نوریالی عزیز، همطور همه بینندگان گرامی. خب جناب سبتی هم که نیستن ولی خب پیشاپیش سلام رو بهشون هم میگیم. خب امیدوارم سپر جان ایشون رو برگردونن با صدا. خب اصلا خانم دکتر بابک از هر جا میخواد شروع کنید. خواهش میکنم. متاسفانه برادر عزیز جمهوری اسلامی در ونزوئلا دیدیم که دقیقا همون کاری که همیشه جمهوری اسلامی کرده، با بیشرفی و خیانت به ملت دوباره همون کار رو انجام دید. ولی امیدوارم همونطور که شما گفتین، امیدوارم که واقعا ارتش این بار ارتش خیلی محکم بایسته در مقابل یک همچین جنایتی. یعنی فاجعه است در ونزوئلا، واقعا فاجعه است. بالای 7-8 میلیون، از نزدیک 10 میلیون اینا فقط مردم رانده شدن. بن عزیزم خوشحالم که در کنار ما هستین، بسیار بسیار زیاد. و این همه آواره‌ای که دقیقا مثل جمهوری اسلامی مردم مجبور شدن از ونزوئلا فرار بکنن، و این همه جنایت، این همه خیانت، این همه تورم وحشت آور واقعا، و این ناشرف همچنان سفت محکم ایستاده. امیدوارم که ارتش مثل سپاه پاسداران و ارتش ما نباشه، البته بایسته در مقابل حق ملت، و این رئیس جمهور و این رهبر ناشرف و واقعا خائن رو کنار بزنن و بذارن این ملت ونزوئلا یه نفس راحتی بکشن، و بسیارشون میخوان برگردن به کشورشون متاسفانه، ولی امکان پذیر براشون نیستش. این یکی از بزرگترین دردهایی بود که متاسفانه ما شنیدیم امشب. جای و گریه هایی که من میدیدم ریسرچ میکردم از مردم، خیلی
همزایی میکردیم ما. وقتی که ما ملت ونزوئلا رو نگاه میکنیم تو این شرایط، خیلی همدل هستیم با هم دیگه که واقعا تا به کی چنین شتابا. خوشحالم که در کنار همه شما عزیزان هستم، گوش فرا میدم به تک تک شما که بیاموزم. ممنونم. خب اتفاقات در خاورمیانه درستی به نظرم بسیار مهمه. الان خاورمیانه در لبه دوباره یک پرتگاه. آقای سبتی عزیز اجازه در اسرائیل به ما بگن اونجا چه خبره. درود بر شما مجددا. سلام و درود دوباره، امیدوارم الان صدا میاد خوب. بله صدا میاد بسیار رسا. ممنون. سلام دوباره به شما و همه دستاندرکاران و مهمانان عزیز. واقعا خوشحالم امشب به اینجا هستم. از نظر اوضاع اینجا واقعا اوضاع همونطور که در ضرب المثل قدیمی یک جوری میگفت، من خود جمله رو یادم نیست، ولی میگفت هرچی که وقت بیشتر بشه و تلف بشه اوضاع پیچیده تر میشه و بدتر میشه. و این وضعی است که الان در خاورمیانه و در اسرائیل، در دور اسرائیل در واقع به وجود اومده و همه تقصیرها هم به گردن جمهوری اسلامی هست. این چیزی که واقعا باید به یاد داشته باشیم. همونجور که شما خانم بابک الان یکم توضیح دادی درباره ونزوئلا، این آتشهایی هست که از طرف این آدم نمیشه اسمشون رو گذاشت، کسانی که میخوان بیان و به اسم یک ایدئالی زندگی میلیون‌ها مردم رو به هم میزنن و به تباهی میکشن و فکر میکنن که سعادت میارن، ولی برعکس بدبختی میارن براشون، حالا چه آمریکای جنوبی باشه چه خاورمیانه باشه و در رأسشون جمهوری اسلامی باشه. این جنگ بین اسرائیل و حماس و در ولیوم بالا و پایین، همونطور که حدود 10 ماه در شمال هم ادامه داره، در این چند روز اخیر به خاطر کشته شدن 12 بچه که موشک واقعا جمهوری اسلامی به اونها در زمین فوتبال اصابت کرده و واقعا کار جنایتکار و اصلا واقعا بخشودنی نیست، واقعا نباید از این موضوع گذشت. و من اینو بی خود نمیگم، یعنی منظورم اینه که دنیا نباید از این موضوع بگذره. و اسرائیل الان یکی دو روزه داره آماده میشه برای عکس العمل مناسب و به جا، یک جوری که نه سیخ به سوزه نه کباب، یعنی از یک طرف هم عکس العمل محکمی باشه که جواب محکمی بده به حزب الله، ولی از یک طرف باعث جنگ تمام عیار نشه. از یک طرف فشار شدید آمریکا رو هم داریم و همینطور فرانسه که به خود لبنان صدمه نخوره. همه اینها اسرائیل رو در یک وضع به خصوصی قرار میده که از یک طرف یک عده فشار میارن، حزبای دست راستی یا مردم عادی و همینطور مردم شمال که از خونه رانده شدن و میخوان که عکس العمل محکمی داده بشه، از یک طرف دیگران و دولت باید حساب بکنن، هم از نظر منطقه هم از نظر بین الملل، که واقعا کارها انانش از دست نره. پس واقعا ما در یک 3-4 روزی واقعا حساس هستیم. امیدواریم که این مرحله رو هم یک جوری بالاخره به خیر بگذرونیم. به پیام خطرناکم از ناحیه ترکیه به گوش رسید از سوی آقای اردوغان در جلسه حزبی و اعلام کرد ما همونطور که رفتیم و مستقر شدیم نیروهای نظامی ما در لیبی و همونطور در قره‌باغ آماده ایم که به سوی اسرائیل هم لشکرکشی کنیم. البته میگن نطق از بر گفته، میگن هر وقت از بر میگه نیات درونی خودش رو بارز میکنه، وقتی از رو میخونه خب خیلی محتاط تره. آقای سعید بشیر تاش بفرمه تو اگه پرسشی هم داره، هر کس از آقای سبتی داره که سخنگو هستن در اسرائیل، میتونن بهشون در میان بگذارن ببینیم در اونجا چه خبر، چون من نگران حمله به بیروتی میخوام ببینیم که آیا اتفاقی ممکنه. بفرمایید. اگه میشه من فقط یک جمله در مورد اردوغان بگم که این ببینید یک مرضی هست، من فکر میکنم در بین این سلاطین میشه گفت که به سن پیری میرسن و یک غروری به اینها دست میده، حالا میتونه خامنه ای باشه، میتونه اردوغان باشه، میتونه کسای دیگه باشن، و اینها واقعا دوچار یک جنون خودباوری و خودپرستی میشن و فکر میکنن که واقعا مثلا همه دنیا در دست اونهاست و میتونن همه رو تهدید کنن. ببینید در ایران در این 4-5 سال پیش اینها چه بلایی دارن میارن سر هم مردم، هم
هم در منطقه. اینها هم این خودباوری ها اون نامه 40 سالم انقلاب را اگه یادتون باشه درست از همون موقع بیچارگی ها و بدبختی ها خیلی بیشتر شد، حدود 5 سال پیش. حالا این اردوغان هم داره همون راه میره، این به یک وضعی رسیده، سنی رسیده و سالهای متمادی داره حکومت میکنه. همینطور پوتین، ما میتونیم حرف از اون هم بزنیم، و اینها به یک وضعی میرسن که واقعا برای خودشون و برای مردم و برای منطقه خیلی خطرناک شدن. خودشیفتگیه. آقای بشیداش بفرمایید. بله، صحبت از کشتار کودکان توسط حزب الله لبنان بود با موشکی که زد، و همینطور انتخابات ونزوئلا که خب مشخص بود که اکثریت بسیار بزرگ مردم به رهبر حزب، به رهبر اپوزیسیون، حالا اسمش رو اگر بگیم رهبر خودش رو اون رهبر اپوزیسیون نمیشه، ولی نماینده اپوزیسیون در انتخابات رأی دادن، ولی خب اون هم به هر حال تقلب بسیار گسترده و روشن و واضحی صورت گرفت. چیزی که من این وسط حلقه اتصال این حزب الله و ونزوئلا میبینم این جمهوری اسلامیه که دوست ونزوئلا است و دوست حزب الله است، حامی حزب الله است و حتی حامی ونزوئلا هم هستش، و حتی در دور قبل که بار دیگه تقلب شده بود، جمهوری اسلامی حتی مستشارانی رو فرستاده بود اونجا برای اینکه به دولت، به مادورو بگن که مقاومت کنه در برابر مخالفاش، در برابر رئیس پارلمان که او رو بخش بیش از 50 کشور به عنوان رئیس جمهور واقعی، رئیس جمهور قانونی ونزوئلا به رسمیت شناختن، اما نتیجه این نگرفتن. جمهوری اسلامی می‌بینیم که واقعا شر مطلقه، و موقعی که میگم شر مطلق، واقعا شر مطلق و سرنگونیش خیر مطلقه، اینم نباید فراموش کرد. حلقه اتصال تمام این کشورهای شرور هست، از ونزوئلا بگیم تا به هر حال حزب الله لبنان و به هر حال حماس. واقعیت این است که جهان خطر جمهوری اسلامی رو هیچ موقع اون اندازه که باید جدی نگرفته، و هر بار، هر سال که میگذره بیشتر متوجه میشن که این جمهوری اسلامی امنیت جهانی رو، یعنی فراتر از امنیت منطقه، امنیت جهانی رو واقعا برهم زده. و حالا تو خود آمریکای جنوبی که شاید بگیم دورترین قسمت به ایران هستش، علاوه بر اون بمبگذاری که در آرژانتین کرده، قاچاق مواد مخدر، الان کارتل های مواد مخدر در دست جمهوری اسلامی قرار گرفته، در مکزیک بزرگترین کارتل هاشون الان با جمهوری اسلامی و حزب الله لبنان دارن فعالیت میکنن، زمینی که تو خود بوینس آیرس بمبگذاری کرده بودن در آمیا که گمان کنم حدود 80 خورده نفر اگر اشتباه نکنم میشدن بیشتر، از به هر حال یهودیان اونجا رو به قتل رسوندن. رئیس جمهور کنونیش خواهان به هر حال دستگیری مسئولان جمهوری اسلامی شده که اونجا رو بمبگذاری کردن، اما جهان واکنش جدی به نظر من نشون نداده. و خب مردم ایران بسیار خوب میشناسن جمهوری اسلامی رو، با گوشت و پوستشون لمس کردن جمهوری اسلامی، و برای همین هم هست که خیلی خوب درک میکنن تمام اون مردمان یا کشورهایی رو که برای جمهوری اسلامی داره آزارشون میده، داره برای تولید شر میکنه، دنبال نابودی اسرائیل هست، دنبال برای کمک به تمام دیکتاتورها. یعنی شما دیکتاتوری پیدا نمیکنید در دنیا که جمهوری اسلامی بهش کمک نکنه. از کره شمالی نگاه کنید، یا خاموش نباشه، متحدش نباشه، تا پوتینی که خودش جمهوری اسلامی حمایت کرد از حمله روسیه به اوکراین، و در دیگر نقاط جهان. من به عنوان یک شهروند ایرانی، فعال سیاسی ایرانی، میدونم که اکثریت بزرگ ایرانی ها، چیزی که برای در شبکه اجتماعی حداقل مشخص میشه این است که مردم ایران باور دارند که جهان باید خطر جمهوری اسلامی رو به طور واقعی درک بکنه، و این ریشه برای شر در جهان رو بتونه از ریشه کمک کنه به ملت ایران، کمک کنه به ملت ایران برای که از ریشه در بیاد. بخوش کنم، تشکر میکنم، ممنونم. ببینید
ونزوئلا بغل گوش آمریکا سیه، تو آمریکای مرکزیه، کشور مهمیه، کشور نفتخیزه، یه روزی ثروتمندترین بوده در کل منطقه، امروزی که از فقیرترین، بینواترین، بیچاره ترین که یک سوم جمعیتش در بدرن در دنیا، و اعلام شد پیشاپیش مردم اعلام کردن که اگر دوباره مادورو خودش رو منتخب مردم اعلام بکنه کشور رو ترک میکنه. این ایالات متحده است که با سیاست فشل خودش متاسفانه همیشه مردم ونزوئلا رو تنها گذاشته، ببینید در این مبارزه شجاعانه ای که علیه مادورو و این دار دسته شروع کردن، 70% رفتن پای صندوق های رای دادن به آقای ادموند گونزالس برای که بگن چقدر نفرت و انزجار دارن از مادورو، اما آمریکا بازم ساکته. اپوزیسیون ونزوئلا همیشه چشمش به کمک های آمریکا بوده و متاسفانه در این دوره این سیاست های فشل و این جرماندگی دیپلماسی ایالات متحده آمریکا باعث شد که اغلب مردم نومید بشن. آقای دکتر نوریالا بفرمایید. درود بر شما. بله درود میفرستم خدمت دوستان گرامی. من البته حرف خاصی در مورد ونزوئلا و ماجراهای اونجا ندارم. من فکر میکنم که ما ایرانیا اگر میخوایم خدمتی به دنیا بکنیم باید فکر کشور خودمون باشیم، راه رو پیدا کنیم برای اینکه این چشم مار رو کور بکنیم و این سر مار رو بزنیم. اگر که جمهوری اسلامی نباشه، من فکر میکنم هم مدلی برای جهان درگیر دیکتاتوری میشود و همین که مردم ما خلاص میشن. بنابراین تا زمانی که ما بخوایم راجع به ونزوئلا و نم کره شمالی و اینا صحبت کنیم، فقط به عنوان مفسری که با کمال تأسف جریان رو نگاه میکنیم نگاه خواهیم کرد. اما اگر که به کشور خودمون برگردیم، وظیفه ما روشن‌تره. باید گزارش بدیم به مردم ایران که ما در قبال اونها چه میکنیم. اگر که خودمون رو فعال سیاسی میدونیم، اگر که دستنگاه در کار مبارزه با رژیم اسلامی هستیم، باید بگیم که در این زمینه چگونه اقدام کرده. به گزارش آمده بود از یک بنیادی به نام آرش، از خود آرش یعنی بنیاد، آغاز بنیاد. بعد این یک سازمان خیلی است، سازمان انسان دوستانه است، 170-180 تا کارمند داره، واقعا زحمت کشته برای پناهجویان جوان یا کودکان پناهجو که از نقاط جنگ زده ببینید از سوریه آمده بودن. از سال 2015 تا به امروز به اینا پناه داده، سعی کرده که از اینا دستگیری بکنه، کمک بکنه به اینکه به تدریج زبان یاد بگیرن، بعد برن مدرسه، پشت و پناهشون بوده. تا امروز حرفای کارمندانی مؤثر رو اینا با عشق و تمام وجود وارد این میدان شدن وقتی که پناهجویان سوری وارد آلمان شده بودن. خانم مرکل هم که آغوش رو باز کرد به روی اونها، واقعا مردم کمک. امروز باید حرفای همکاران این مؤسسه، آدمهای داوطلب انسان دوست و سخنگوش، حرفای سخنگوش رو گوش بگه. آقا تمام شد، ما قادر نیستیم. در بین ما بچه هایی هستن با 10-11 هستن با چاقو توی مؤسسه رفت آمد و تردد میکنن. مساجد و مراکز فرهنگی بیرون از بنیاد نمیگذارین بچه آروم باشن، دائما با اینا در تماس هم، سعی میکنن که اینا رو به سوی افراطیگری سوق بدن و ما شاهدیم که اینا هر روز بیشتر دارن به سمت، میگه حتی جلوی این که اینا زبان فرا بگیرن رو گرفتن، میگه ما دار مشکل ارتباط داریم با اینها. بعد اعلام کردن که ما همیشه آماده خدمت بودیم و سعی میکردیم که نیاز افراد رو برطرف کنیم. امروز خودمون دردمندیم و نیازمند، به ما کمک کنیم. گفتن چه کمک؟ جلو اومدن پناهندگان رو بگید، پناهجویان رو از خاورمیانه بگید. ببینید اینا چه دارن میکنن، این وابستگان حکومت جمهوری اسلامی و گروه ها و نیروهای شرور اونها حتی در اروپا آرام قرار دارن از مردم میگیرن. خانم آقای میمودی، درد ما درد اسلامه، اسلامی که یکی از بزرگترین دردهای ماست.
و این مسلمانان عزیز که اینچنین آمدن به قول خودشون در بلاد کفر، ببینید چه ها که نمی کنن. بچه ها رو از کودکی اینا شستشو مغزی میدن، حتی پناهنده شدن. یک کشور عربی اینا رو پناهندگی نداده. اردن ببینید چقدر فلسطینی‌ها رو کشت. مصر رو شما نگاه کنید، تو همین شرایط غزه ببینید بس دیوار کشید، اجازه نمیده یه دونه فلسطینی بره. چرا؟ به خاطر اینکه اینا دردن، اینا مشکلن و نمیخوان هم مشکلشون حل بشه. نگاه کنید اخیرا یه نفر رفته مصاحبه کرده با سنهای مختلف، اکثرا هم جوون بودن. شما نگاه کنید با چه نفرتی از اسرائیل صحبت میکنن، با چه بیشعوری و نادانی حتی تاریخی. یعنی حتی اینا اینقدر تعصب کور کرده اینا رو، حاضر نیستن حتی تاریخ رو بخونن، با واقعیت ها رو برو بشن، چون تعصب جزء اساسی اسلامه و با داشتن تعصبی که اینا شور اسلامی بهشون و شور جهادی بهشون میده و تمام انسانیت، اخلاق و وجدان اینا رو ازشون میگیره. مصیبت اینجا اینه که دنیای غرب هنوز اسلام رو نشناخته، هنوز جنایات خود محمد و رأس اصلا اسلام سیاسی هست، از ابتدای سیاسی هست. و اینه که بعضی ها میان تعارف میکنن که اینا اسلام سیاسی هستن، من بسیار منقلب میشن، برای اینکه دوباره ما داریم توجیه میکنیم. مسئله اینجا اینه که غرب دوچار یک بیچارگی عظیمی شده و اگر سریعتر تصمیم نگیره واقعا و حقیقتا، بریتانیا رو شما نگاه کنید، لندن رو شما نگاه کنید، تظاهرات عاشوراشون رو شما نگاه کنید، فاجعه است. زنجیر زدن ها و خودآزاریشون رو در خیابون ها نگاه کنید. و غرب به اسم حقوق بشر، به اسم دموکراسی، شما نگاه کنید چه بلایی رو برای کشور خودش و کشورهای خودشون دارن میخرن. کشورهایی که صدها سال طول کشیده تا به این دموکراسی رسیدن، حال اسلامی های متعصب. من مسلمان ستیز نیستم، من اسلام ستیز هستم. مسلمانان بسیاری هستن که شدیداً مخالفن، اما چرا سکوت میکنن؟ چرا در مقابل داعش ایستادگی نکردن؟ در همین بلاد کفر به قول خودشون تظاهرات کنن بر علیه داعش، بر علیه طالبان، بر علیه حزب الله، بر علیه حماس تروریست، بر علیه همه این تروریست ها. من بارها چلنجشون کردم در تلویزیون ها، اگر راست میگید بیاید بر علیه اینا تظاهرات بکنید. آقای میبودی میدونی چرا؟ به خاطر اینکه مکتوب در قرآن و جرأت نمی کنن. و این فاجعه است که مسلمانی که موافق تروریستی نیست باز هم چشماش رو ببنده و باز هم بگه ایشالله گربه است. تا زمانی که انسان آگاهی پیدا نکنه، تا زمانی که از تعصبات، از هر نوع تعصبی دوری نکنه، متاسفانه کره زمین فاجعه و پشت فاجعه، به خصوص از اسلام فاجعه پشت فاجعه میبینه و این یک مصیبت بزرگیه. ولی هر چه زودتر ما میخواییم بلای اساسی و سر این مار رو واقعا از بین ببریم که ایرانه واقعا. و حالا در موردش خیلی خوشحالم که آقای بشیر تا شما در کنار ما هستید، همچنین بن عزیزم خیلی خیلی خوشحالم. اولا تو پرانتز بگم درود گرم و خالصانه و تمام وجود منو به تمام یهودیان دنیا و به تمام عزیزان اسرائیلی برسونید و بهشون بگید من و اکثریت ملت ایران، ملت امت نه، ملت در کنارشون هستیم و خواهیم بود. آقای بشیرتاش، ما میخواییم در مورد مسئله بسیار بسیار اساسی امشب صحبت بکنیم، امروز صحبت بکنیم، که واقعا هر چه زودتر ثانیه ها رو نباید بگذرونیم و هر چه زودتر به چه باید کرد برسیم، برای که یک مرحله بسیار حساسی الان. و ما توی به خصوص که خامنه ای سخنرانی رو کرد، سخنرانی خامنه ای قوا بود برای من، بخشهایش رو من یادداشت کردم که چقدر دوباره پهلوی رو آورده وسط. این نشان دهنده وحشت بسیار زیادیه که متوجه شده ملت ایران دیگه نمیخوان باور کنن آنها رو و حال صدای دیگری رو میشنون. اینجاست که ما حال باید بسیار محکم بگیریم این قضیه رو، بسیار جدی بگیریم، به خصوص با ائتلاف مشتاقانی که شما عزیزان، جنبش آبان، سکولار دموکراسی و پادشاهی خواهان، شما این ائتلاف به واقع مبارک رو در کنار هم در زادروز مجیدرضا شکل دادید و روز ملی شیر خورشید رو درست کردید. حال ما باید از همین حالا
بسیار اینو جدی بگیریم و این مردم و این ملتی که انقدر ملیگرایی براشون مفهوم شد حالا و زنده شده براشون، این رو ما شکوفاتر و شکوفاتر بکنیم. هر چی بیشتر بکنیم طبیعتا جمهوری اسلامی بسیار ضعیفتر خواهد شد. ممنونم. خب آقای سبتی عزیز، عجب از وضعیت هموطنانمون ایرانیان در اسرائیل بفرمایید. اونا الان در چه حالی هستن؟ چی فکر میکنن؟ چون میدونیم همه ما که چقدر ایران رو دوست دارن. بفرمایید. بله، خب مسلما که هموطنان ایرانی همینطور که خانم بابک گفتن این وضعها رو بهتر درک میکنن، چون از دست پنجه این جمهوری اسلامی یک جوری رها شدیم ما و به اینجا آمدیم و واقعا میخواستیم که همچین چیزی دوروبر اسرائیل به وجود نیاد. خب همه چی هم دست ما نیست، ما هم محصولی همه چی نیستیم، ولی خب بتونیم یکم این خطر رو از اینجا دور کنیم. و متاسفانه خیلی سخت هست، بالاخره جمهوری اسلامی خودش رو به اینجا رسوند و الان مزاحم جان و مال و زندگی عادی مردم شده اینجا. در همین اواخر 10 ماه، حالا چند سالش که بماند، که واقعا ده ها سال از روز به وجود اومدنش، همون حزب الله هم به وجود اومد، همون کمک ها به گروه های تروریست دیگه هم داشتیم، ولی ایرانی های اینجا واقعا خیلی فعال هستن. همین لینکی که خانم بابک گفتن در مورد اینکه سرنوشت ما، سرنوشت ایران، مردم ایران در واقع سرنوشت تمام دنیا رو میتونه معین کنه، و حتی همون پناهنده ها که فقط از نظر جسمانی شاید بهشون رسیدن، من اینو میتونم بگم به عنوان خودم یک مهاجر پناهنده. ببینید کشورهایی که بهشون مهاجرت میشه، حالا ما ایرانی ها یک طرز فکر دیگه داریم، یکم مدرنتر اومدیم به کشورهای دیگه و خودمون دست خودمون رو گرفتیم و بالا رفتیم، ولی که از کشورهای دیگه درست اون احتیاجات مادیشون و غذا و جسمانی رو برآورده کردن، ولی احتیاجات روحی رو برآورده نکردن و به خاطر همین اونا افتادن دوباره در مساجد و در اون تبلیغات سو، و الان میبینیم اون بچه‌هایی که بزرگ شدن دوباره رفتن شدن یک دور دوم و دوره سوم داعش و جمهوری اسلامی و غیره، که تعدادشون خیلی بیشتر شده. پس این اگر من باز میگردم به موضوع ایرانی‌ها در اسرائیل، ما همیشه سعی میکنیم برای اسرائیلی‌ها، برای حتی مردم دنیا، من خودم به چند کشور رفتم و توضیح میدم داستان ایرانی بودن و اسرائیلی بودن چقدر به هم شبیهه، و میگم که ستم جمهوری اسلامی، ستم اون گشت های ارشاد که من خودم در سالهای 60 سپری کردم و ما رو میگرفتن در خیابون ها و چه بلاهایی سر ما می آوردن، و همین بلاها رو در 7 اکتبر حماس بر سر مردم آورد، البته خب خیلی بیشتر. اینها همش منشأ و منبعش جمهوری اسلامی هست، و اگر دست اونها رو کوتاه کنن، دنیا این زنجیره پاره میشه، زنجیره ستم، زنجیره تبلیغات منفی، زنجیره دروغ بافتن، که چه چیزهایی واقعا میبافن و این دروغها رو پخش میکنن بین مردم با تمام این دستگاه تبلیغاتی که در دستشون هست، تمام این دستگاه های دروغین که در اروپا ساختن، های دانشجویی و نمیدونم مسجد آبی در هامبورگ و غیره و غیره، که کم کم امیدوارم مردم دنیا بیدار بشن و جلو این چیزها رو بگیرن، و واقعا باید جلو اینها رو گرفت. و فقط یک جمله در آخر، و من واقعا وقتم کوتاه بود با این مسئله، باید متاسفانه بگم و ازتون خداحافظی کنم. امروز به خاطر این جنگ 7 اکتبر اسرائیل با این تروریست ها، یک مسئله دیگه هم به وجود اومده و من خیلی خوشحال میشم در این باره فکر کنید یا صحبت کنید یا تحلیل کنید. اگر چند روز پیش شنیدید که جمهوری اسلامی گفته اگر اسرائیل به حزب الله حمله شدید بکنه، جمهوری اسلامی به کمک حزب الله میاد. من میخوام بیاداوری کنم، مگر نه اینکه حزب الله به وجود اومد برای اینکه از جمهوری اسلامی دفاع کنه؟ پس چی شد که الان باید جمهوری اسلامی بیاد و از حزب الله دفاع کنه، از حماس دفاع کنه؟ این مسئله خیلی مهمه. این مسئله نشون میده که جمهوری اسلامی شکست خورده، سیاست تروریسم شکست خورده و امروز از همه پوشالی تر هست. ما باید از این موضوع استفاده کنیم و همینطور که گفته شد، الان وقت ضربه زدن به جمهوری اسلامی. ممنونم، کاملا درست میگید. کاملا نگاه کنیم به وضعیت حشد و شعبید، اصائب، کتائب حزب الله، خود حزب الله لبنان، گروه های وابسته به جمهوری اسلامی در کشورهای منطقه، همه امروز در چند روز واقعا لای منجره گیر کردن.
لای منگنه. به این واقعی حزب الله پدید آمده بود برای دفاع از منافع جمهوری، را کار به جایی رسید که جمهوری اسلامی باید بره به کمک حزب الله. تشکر میکنیم از آقای بن سبتی، باش خدافظی میکنیم. آقای بن سبتی خیلی ممنون از حضور شما، سپاسگزارم. برنامه رو پی میگیریم با سرکار خانم دکتر بابک میترای عزیز، آقای دکتر اسماعیل نوری علا و تو آقای دکتر بشید دارد. یه نکته من بگم، این تظاهراتی که به سود داعش برگزار شده و خلافت اسلامی که در واقع میگن جمهوری اسلامی هم پولش رو پرداخت کرده بوده، در هامبورگ دو نوبت برگزار شد، هر بار 1200 نفر شرکت داشتن که شعار میدادن خلافت اسلامی برای کل جهان غرب. تظاهرات این تزیه خانی و نمیدونم زنجیر زنی در نیویورک بوده، در چند در همین لس آنجلس بوده، جمع بزنید به 2000 نفر نمیرسن. ولی در اروپا 19 میلیون مسلمان زندگی میکنن، همونطور که خانم دکتر بابک میترا فرمودن، در نهایت مسالمت سعی کردن خودشون ادغام بکنن، خودشون انطباق بدن. بهترین اقلیتی هم که در اروپا بوده به تصدیق خود مقامات اروپا ایرانی ها بود که سریعا خودشون رو آداپت کردن، خودشون رو همپا کردن به اونها، سعی کردن که ارزش های جامعه رو بپذیرن، باید زندگی کنن و به موفقیت هم رسن در آمریکا که اصلا اوج کاره. ولی حرف درست اینه که چرا این گروه های میان رو، گروه های مسالمت جو، اهل مدارای مسلمان که از تعصب هم پیروی نمی کنن، چرا به میدان نمی، چرا اعتراض نمی کنن؟ تا زمانی که اونا اعتراض نکنن متاسفانه حمله به باورهای اونا ادامه پیدا می کنه. از بازار عبور می کنیم، حالا میریم در منزل بعد به سراغ گروه هایی که به هم تشکل پیدا کردن، که این خودش به نظر می اقدام مبارکه و بحث رو پی میگیریم. شما نظری داشتید، سوالی داشتید، حتما با ما در میان بگذارید، لحاظ میکنیم در گفتگوهای آینده با دوستان صاحب نظر. خب تشکر، خیلی مهمه. خوشبختانه گام های بلندی در این زمینه برداشته شده، چند تن از شخصیت هایی که در این راه خیلی فلا فعال بودن امروز با ما هستن. دوتون رو یالا سرفا گوشیم. بله، عرض کنم که تشکر چیز خیلی خوبیه، اینو همه قبول داریم، ولی اینکه با چه سرعتی تو این مسیر حرکت میکنیم و چه کار رو میکنیم، اینا هستش که کیفیت کار رو روشن میکنه. ما توی این در واقع همبستگی، هر چی اسمشو میشه گذاشت، چون گویا هنوز ما اسم معینی برای جمع خودمون نذاشتیم که مثلا ائتلاف سه سازمانه، همبستگی سه سازمانه و هم مشکلاتی هم که وجود داشته، باعث شدش که من از دوستانم جناب بشیرتاش و آقای فؤاد پاشایی اجازه بگیرم که چون مثل این که من آزادتر از اونها هستم در کار زندگی، کمی خودم فعال بشم و بتونم دست جماعت رو به دست هم بسپاریم، شاید این ائتلاف مشتاقان به صورت بهتری انجام بگیره. در نتیجه من میتونم گزارش بدم که با همکاری خانم دکتر بابک ما موفق شدیم که سازمان‌های مختلفی، شخصیت‌های مختلفی رو کنار هم بگذاریم و زمینه رو برای یک نوع همکاری عمومی بین المللی، یعنی منظورم این است که ایرانیان پراکنده در سراسر جهان رو کنار هم بگذاریم، که وقتی اقدامات این سه تا سازمان سیاسی هم به جایی رسید، این دوتا حرکت بتونن در هم بیامیزن و اون ائتلاف مشتاقان رو به طور وسیع و فراگیری فراهم بکنن. ما عرض کنم که در تمام این مدت رو فعال بودیم، در جلسات مختلف شرکت کرده ایم، از توکیو تا کانادا ایرانیان مختلف رو باشون صحبت کرده ایم، زمینه آمادگی رو فراهم کرده ایم برای اینکه اینها با هم کنار هم بتونن فعالیت بکنن، و فکر میکنم که در همین یکی دو هفته آینده ما بتونیم با خبرهای خیلی دلگرم کننده ای خدمت شما بیاییم. و نمیدونم، چون هنوز واقعا دقایق کار روشنیست، ما همین امروز
بعد از ظهر یک کمیسیون رو داریم که بتونیم واقعا این تشکیلات رو بتونیم به یک حالت معینی در بیاریم، و در شنبه آینده هم که یک مجمع عمومی وسیعی از ایرانیان سراسر دنیا خواهیم داشت. امیدوارم که بتونم مثلا در هفته آینده، هفته های دیگه، راجع به این که واقعا چه اقدامات تشکیلاتی در راستای ایجاد ائتلاف مشتاقان انجام شده خدمتون عرض بکنم. امروز به همین مقدار اکتفا میکنم. جالب، هر چقدر داریم جلو تر میریم حمله به شاه رضا پهلوی بیشتر میشه. حالا رضا شاه که جای خود داره، شده یک کابوس برای علی خامنه. واقعا رضا شاه کابوسه، چون قدرت و حاکمیت معنوی در ایران با رضا شاه است دیگه. او داره حکومت میکنه، او داره حکومت میکنه بر مردم، به ویژه بر جوان ها، برای نسل نو در ایران. صداش رو هم بارها و بارها کف خیابون شنید. آقای بشیر تاش عزیز، بفرم. بله، این حملات وان حملات عجیب و غریبی هم هست. برای از همین که حملات جنسی و جنسیتی من میبینم به خانواده ایشون میشه به شدت خیلی عجیب و غریب راجع به هر مسئله ای، و این واقعا قابل تاسف. جالب اینه که کسانی این حملات رو انجام میدن که یا خودشون رو چپ میدونن یا طرفدار جنبش زن زندگی آزادی، و این خیلی عجیبه. من رو یاد اون حملاتی میندازه که در انقلاب 57 برای بخش اکثریت بزرگ مردم ایران یادشون نیست، ولی خب جناب گم کنم نوریالا میبودی، خانم دکتر بابک، احتمالا شاید یادشون باشه چه سخنان زشتی گفته میشد در مورد شهبانو، فرح پهلوی، در مورد خانواده پادشاهی. و واقعا این جملات، این حملات سخیف من میبینم همچنان ادامه داره و این قابل تأسف است. من خیلی راحت میتونم بپذیرم که یک نفر پادشاهی خواه نباشه، یک نفر منتقد شاهزاده رضا پهلوی باشه، منتقد خیلی از مسائل باشه، هیچ ایرادی نداره، ولی این حملات برحال جنسی و جنسیتی واقعا شگفت‌آوره. ضمن این که حملاتی که به شاهزاده رضا پهلوی میشن به نظر من فقط بازی در زمینه جمهوری اسلامی هست، چرا که شاهزاده رضا پهلوی جای کسی رو نگرفته. واقعیت این است که شاهزاده رضا پهلوی جای خودش هست، اون نقش تاریخی خودش، میراث تاریخی خودش رو داره. این مسئولیتی است که به شکلی تاریخ بر روی دوشش گذاشته، و مردم ایران هم هر حال در دوران کنونی، موقعی که خود خامنه‌ای میاد اینگونه صحبت از پهلوی میکنه، بعد از گذشت 45 سال هنوز مسئله اصلی برای اینها همون مسئله پهلوی. خب اینم نشون میده که نه تنها در این 45 سال این مسئله برحال حل نشده برای اونها، بلکه اتفاقا تبدیل به میشه گفت نیروی جایگزین اصلی شده، و این شاهزاده رضا پهلوی همونجوری که گفتم جایی کسی رو نگرفته، و اگر هم ایشون یک زمانی نباشه اینجوری نیست که کسی بتونه جای ایشون رو بگیره به هیچ وجه. این مسئله رو که خیلی باید درک بکنن و بدونند که از این سرمایه ملی باید حداکثر بهره رو برد برای گذار از جمهوری اسلامی، برای عبور از جمهوری اسلامی، سرنگونی جمهوری اسلامی. چون اگر ایشون نباشن همچون که گفتم کسی جای ایشون رو نمیگیره، و یک سرمایه بسیار بزرگیه که مردم ایران برای کنار زدن جمهوری اسلامی از دست میدن، و برای دوران پس از جمهوری اسلامی، برای حفظ یک برحال امنیتی، یک دولتی که بتونه برحال کشور رو اداره کنه و جلوی هرج و مرج رو بگیره. و صحبت از حملات به شاهزاده رضا پهلوی کردید، من خواستم بگم که واقعا تمام کسانی که این حملات رو انجام میدن در زمین جمهوری اسلامی بازی میکنن یا دشمن برحال ایران هستن، چرا که به نظرشون اگر جمهوری اسلامی بعدش به هر حال یک دولت به هر حال مستقری بخواد بیاد، اونا نمیتونن به اهدافشون برسن، یا احیانا این کینه به پهلوی خیلی شدیدتره تا علاقشون به ایران.
ولی من چیزی که میبینم این است که مردم ایران در موردش آزاد رضا پهلوی نظر بسیار مثبتی دارند و فکر میکنم ایشون همچی که خودشون هم گفتند میتونن برای مردم ایران، ایشون تنها کسی هستش که میتونه رهبری دوران انتقال رو در دست داشته باشه. ممنونم، تشکر میکنم. بود از خانم سکل، خانم دکتر بابک بپرسیم به عنوان کارشناس، چرا این حملات نرخ محبوبیت شاه رضا پهلوی بالا میبره به جای که پایین بیاره؟ واقعا سوال دیگه، چون اولا الان توضیح میدادن آقای بشیرتاش که اینا در زمینی کی دارن، اینا علی خودشون دارن اقدام میکنن، چون نتیجه که دارن میگیرن چه عکسه، نرخ محبوبیت رو روز به روز بالاتر میره. نگاه کنید به منحنی، از زمان آغاز جنبش زن زندگی آزادی تا به امروز منحنی کجا بوده، امروز کجاست؟ خانم بابک بفرمایید. ببینید، من میگم گفتم خیلی خوشحال شدم که خامنه ای این چنین سخن گفت، برای اینکه دقیقا ترس و وحشت خیلی زیادش رو در مورد عقیده و نگاه مردم حال بعد از 45 سال نکبت و بیچارگی و بدبختی و ویرانی الان دیگه متوجه شده، چون همه چی رو خامنه ای میدونه. ببینید، در مورد شهبانو گفتید، من اینو تو پرانتز بگم، با یک عزیزی که از عزیزان کرد هستند و جزء احزاب کردی هم هستند ولی رهبر نیست، از همین اعضای معمولیشونه، این وقتی که با هم صحبت میکردیم واقعا بسیار تأسف خوردم از اینی که این رهبران، حالا در هر چپ و راست رهبران، نه همشون، بسیاریشون، چقدر راحت آنها هم شستشو مغزی میدن. این آقا میگفت جریان منشور مهسا رو شهبانو فرح به هم زد. یعنی شما کجا فکر میکنن؟ در مورد شاهزاده فقط به خاطر اینکه هدفش و وظیفه حالا قانونی و یا به هر حال پادشاهیش بود، این فقط نبود، شاهزاده به خاطر شخصیت خودشه. یعنی این شاهزاده اگر این شخصیت، این رضا پهلوی اگر این شخصیت کاملا دموکرات سوفار، کاملا سکولار و بسیار جنتلمن و بسیار آروم، یعنی ادعای رهبری اشتراک نکرده، دائما در کنار همون کسانی که شدیداً هنوزم دشمنش هستن، که من از زبان خودشون شنیدم که چجوری شاهزاده با شاهزاده ملاقات کردن و ایشون چجوری برخورد کردن باهاشون، حتی با دشمنان خودش، این دقیقا نشان دهنده یک کرکتر و یک شخصیت سالمه که منیت و خودشیفتگی نداره. آقای میبودی، من سالها کارم در مورد خودشیفتگی و معضل بسیار جدی خودشیفتگی بوده و هست. انسان خودشیفته از خانه تا رهبری دینی، سیاسی، هر چیزی که بگیم، یکی از بزرگترین و خطرناکترین و مسئولترین کرکتر در هر موقعیتی، و ایشون نداره اینا. یعنی دلیل بزرگی که مردم داخل کشور و خارج از کشور شاهزاده رو دوست دارن به خاطر خودشه، بخش بزرگش. بخش دیگرش طبیعتاً به خاطر خانوادشه، به خاطر پدر و پدر بزرگشه. من سالها قبل گفتم بچه ها وقتی که برق میزنن آلبوم به همین سادگی آلبوم خونه هاشون رو به هم برق میزنن، پدر مادر و پدر بزرگ مادر بزرگاش رو تو آلبوم میبینن و بعد وضع خودشون رو اینچنین بعد از دهه ها سال، چهار دهه و نیم، طبیعتاً منقلب میشن که چه بودیم و چه شدیم. حالا این تازه در مورد مسائل اجتماعیشونه و آزادی اجتماعیشون و مسئله قارت ها و مسئله راندخاری ها، مسئله طبقاتی که اینا لاکچری لایف دارن در داخل و خارج از کشور و چگونه دارن آقازاده های انگلزاده هاشون زندگی میکنن، دزدی ها و جنایت هایی که اینا کردن، طبیعتا الان به خصوص دهه 70 و دهه 80 من دائما در ارتباط باشون هستم، شدیدن هواپاه خود شاهزاده هستن و یک منفع خود شاهزاده به دنبال پادشاهی پارلمانی، یعنی حتی اون سلطنت و پادشاهی پارلمانی رو خیلی راحت تفکیک میکنن و متوجه هستن. پس شخصیت خود شاهزاده به ما یک سرمایه بزرگتری رو داد، اینو باید خیلی خیلی روش تاکید بکنیم.
و این باعث شد که مردم در طی تمام این سالها و به خصوص از پیمان نوین بعد مهسا زن زندگی آزادی تا به حال ایشون در کنار همه نشست، در کنار همه نشست، اما آنها نتوانستند در کنارش بایستند. اومدن بولد شدن، اما در کنارش هم حسادت، عقده، کمبود و دشمنی خودشون و کینه توزی خودشون و ترس از اینی که ما در مقابل اون هم میتوانیم هیچ باشیم هم، اینا همه باعث شد که خوشبختانه الک شدن. این الک شده ها خیلی خیلی مهمه. و شما جانم بفرمایید. نه شما صحبت بفرمایید. کسی سوالی داره از خانم میترا بفرمایید. آقای نوری الان نه سوالی نداشتم، ببخشید سرفه کردم. به همین دلیله که من خوشبختانه ببین، من یک بار در گروهی بودیم که با ایشون آنلاین صحبت کردن. دقیقا تو هر گروهی که باشون صحبت میکردن سال هاست، همیشه صداشون این بود: من پشت شما هستم، من حامی شما هستم. این خیلی خیلی مهمه. یعنی فورا عجله نکرد، فورا چشماشو نبست، بگه بله بله خیلی هم عالیه، شعارها خوب بود، منیفستا خیلی خوب بود، اما همین درایت و خردورزی رو نشون میده. من دارم از دید روانکاویشون رو تحلیل میکنم و در کنارشم سعی کرد همیشه با استپهای خودش بره جلو تا به مرحله وکالت رسید که دکتر نوریالا چقدر زیبا در موردش صحبت کردن که خودشون رفتن و در مورد وکالت صحبت کردن. به همین خاطره که این استپ‌هایی که ایشون برداشت، عجله نکرد، منیت و خودشیفتگی از خودش نشون نداد، باعث شد که دیگران و مردم متوجه شخصیت سالم شاهزاده بشن. ببین در ابتدا اول به رضا شاه پرداختن، مخالفینش، بعد محمد رضا شاه و در کنارش هر دو، و در کنارش دائما هم با شاهزاده مخالفت می‌کردن، ناتوانه، اینه، انواع و اقسام اتهامات رو به خودش و خانوادهش زدن. هرچی ما جلوتر رفتیم اگه دقت کنید، همون عزیزان چپ، عزیزان احزاب مختلف و حتی اصلاح طلبان و اصولگراها به این مرحله رسوند شاهزاده، به مرحله رسوندشون که میگفت دیگه نتونستن ازش بدگویی کنن، میگفتن بله خودش خوبه، اطرافیانش بدن. یعنی دقت کنید شخصیتی که از خودش نشون داد رو دارم تحلیل میکنم، یعنی دهنها رو بست. ما کجا میتونیم یک همچین شخصیتی رو توی یک همچین مرحله بسیار حساسی پیدا کنیم؟ یک دونه از این، با بسیارشون هم من صحبت کردم، یک دونه از اینا خصوصیات شخصیت شاهزاده رو ندارن، بدون استثنا دارم میگم، خیلی شجاعانه دارم میگم، اولم خودم میگم، ما هممون خودشیفتگی، دیکتاتوری و منیت ممکنه تو وجود ما باشه، خفیفش ممکنه باشه، من اول از خودم میگم، اما در ایشون تو صوفا ندیدم، در صورت که در تمامشون دیدم، با هم اکثریتشون هم صحبت کردم. پس ما این شرایط رو و این فرصت رو و این سرمایه رو بسیار غنیمت بشماریم و اگر کوتاهی کنیم بزرگترین خیانت رو به ملت ایران و خاورمیانه و کل جهان کردیم. اینه که الان باید خیلی خیلی سفتر و محکمتر پشت شاهزاده بیستیم برای یک همچین گذاری که حالا من بعدش در موردش بیشتر توضیح میدم. ممنونم. برای دوره خیلی خیلی حساسی، دوره خطیریست مثلا برای ما ایرانی ها. مطمئن باشید تحولات بزرگی در راهه، در این شک نکنید. و مهمه این موضوع، یکی این که ما همدلی و همبستگی خودمون رو حفظ کنیم. اما صحبت از شاهزاده بود، اولین اتهامی که به شاهزاده زدن میدونید کی بود؟ وقتی ایشون 6 سالش بود و آخوندها شایع کرد از سراسر من میکرد، چون این شاهزاده لاله، نمیتونه حرف بزنه. با لال بودن شاهزاده شروع شده تا به امروز که ادامه پیدا کرده. انواع و اقسام یادم این گفتگو داشتیم من با آقای مهری، با شاهزاده رضا پهلوی در رادیو صدا ایران، دم خانم دکتر الهی بغرات هم بهش پرداختن در همین کیهان این شماره مطرح کردم که اولین اتهام لالی بود، اولین عیبی که رو شاهزاده گرفتن این که یه ولیعت، ایران یه ولیعت داره که الکن نمیتونه حرف بزن. از بازار آگهی رو برون کنیم، برمیگردیم گفتگون رو پی میگیریم درباره تشکل هم، یعنی هم بیریم تا
کجا پیش آمدی با دوستان صاحب نظر که در واقع گشایند. خب برگردیم این که ما چه میتونیم بکنیم در این دوره‌ای که همه در فکر تغییرن، در فکر دگرگونی سیاست‌های خودشون هستن، دیگه قرار نیست با جمهوری اسلامی مدارا کنن. نگاه کنید به همین مراسم تنفیذ مسعود پزشکیان که اسباب شوق و ذوق کشورهای غربی نشد، که چقدر بی‌اعتنا هستن و میدونن که چیزی قرار نیست عوض بشه، چیزی نمیتونه در برابر خامنه‌ای در اون مملکت تغییر بده. دستکاری غیر ممکن، این حکومت همینه که دارید میبینید. و نگاه کنید به مهمانهایی که اومد، از نیجر اومد، یه نفر از سودان اومد، از کشورهای عقب افتاده ای که حکومت‌های عقب افتاده ای که جمهوری اسلامی به اونها مناسبات داره. وگرنه آمدن پزشکیان به هیچ وجه برخلاف گذشته، وقتی اصلاح طلب ها میمدن اینجا او را میکشیدن، امثال آقای ولی نصر و مشاورت ها با کاخ سفید شروع میشه، این بار ابدا تحرکی ایجاد نکرد، چون هیچ امید حکومت جمهوری اسلامی نیست. دولت های غربی هم تصمیم گرفتن که واقعا سیاست تازه‌ای رو در برابر حکومت تعریف کنه، استراتژی جدیدی تعریف بشه. گفتگو رو پی میگیریم. کی میخواد توضیح بده در این زمینه؟ آقای من سراپا گوشی به خودتون واگذار میکنم. خب به اجازه بدید در مورد این آقای پزشکیان، جناب مهدی فرمودید در سال 92 همین بازی رو خامنه‌ای انجام داد با روحانی، جنبش 88، جنبش سبز، خب مشروعیت جمهوری اسلامی رو واقعا زائل کرده بود در سطح جهانی، در سطح برحال ملی، البته که از ابتدا مشروعیت نداشت، ولی خب بالاخره اون جنبش 88 نشون داد که پایگاه اجتماعی جدی هم نداره. اون مردم ایران هم دیگه وارد بعد از اون 88 مسائل انتخابات رو خب دیدن، چه تقلب بزرگی هم صورت گرفته بود. یک برحال خواهان برکناری جمهوری، سرنگونی جمهوری اسلامی بودن موقع که شعار میدادن مرگ بر اصل و اتفاقی. در سال 92 خامنه‌ای خواست این ورق رو برگردونه با کمک اصلاح طلبا که همیشه بخشی از جمهوری اسلامی بودن. روحانی رو که اوورد، واقعیت این است که بخشی از مردم ایران فریب این بازی خامنه‌ای رو خوردن، در انتخابات شرکت کردن و امیدهایی در میان بخش‌هایی از مردم ایران متاسفانه ایجاد شد. من یادم هستش که اون یک نفر در خیابان اون عکس یک دلاری و هزار تومانی رو کنار هم گذاشته بود که خب الان با انتخاب روحانی یک دلار دوباره میشه هزار تومان. در سطح جهانی هم اگر یادتون باشه استقبال بسیار زیادی شده بود از روحانی. برخی از کارشناسای اروپایی میگفتن با آمدن روحانی ایران تبدیل به موتور محرکه اقتصاد جهان میشه، چون خیال میکردن میرن اونجا سرمایه گذاری بزرگی میکنن. قرارداد 150 تا ارباس هم بستن که خب مثل که یکی یا دو تاشو بیشتر نگرفتن. تو ایتالیا رفت اگر یادتون باشه چه استقبالی ازش کردن، یا در فرانسه یا در جای دیگه. اما خب خیلی زود متوجه شدن که خب همه اینها خامندیشی بود، خب خامنه ای همه کار است و او رو آورده بود برای اینکه یک برجامی رو، قراردادی رو ببنده و بعدش هم برجامی دو حوصه ای هم نیستش نبودش. الان خامنه ای خواست همین کار رو در بار دیگه انجام بده با پزشکیان، اما در داخل ایران مردم ایران نرفتن رای بدن. این 49% هم که گفتن رای دادن یک آمار کامل دروغینه و تحریم بسیار گسترده‌ای صورت گرفت در ادامه همون تحریم های سال 90، اسفند 98 و 1400 چه انتخابات 1400 و در ادامه همون قیام دی 96، آبان 98 و 1401 انقلاب ملی 1401. این تحریم هم بسیار گسترده بود به گونه‌ای که خود خامنه‌ای بر دور اول صحبت از این به صورت غیر مستقیم کرد و همجوری که شما گفتی در سطح جهانی هم اصلا اون استقبال صورت نگرفت، یعنی نه در سطح اروپا نه در سطح آمریکا و حتی دولت آمریکا رسما گفت انتظار تغییر عمده ای رو نداره. حالا موضوع این است که
خب پزشکیان هم با این روز هر صحبت هم که همون اوایل کرده مشخصه که دیگه حتی اونایی که باز هم فریبش خوردن و رفتن رأی دادن متوجه شدن چه اشتباهی کردن، این دفعه تنها پس از چند روز و چند هفته، نه پس از یکی دو سال. ولی ما شاهد این هستیم که در خود اروپا انتخاباتی که داره صورت میگیره، دولت‌هایی که دارن سر کار میان به صورت جدیتر میخوان با جمهوری اسلامی برخورد بکنن. دیگه اون دوران ماه عسل و اون دورانی که انتظار داشتن اصلاح طلبها بیان یه سری کارهایی بکنن، تعامل از طریق تعامل میشه جلوی اعمال تروریستی و به حال رسیدن به بمب اتم جمهوری اسلامی رو گرفت، یواش یواش همه اینها داره شناخت دارن میشناسن ماهیت جمهوری اسلامی رو در بلژیک، در هلند و در برخی کشور دیگه، در ایتالیا، در چند کشور دیگه هستش که اینها یواش یواش دارن به صورت جدی میخوان برخورد کنن با جمهوری اسلامی. سپاه پاسداران به نظر من در سال 2025 میتونه در لیست تروریستی اتحادیه اروپا قرار بگیره و احتمال داره حتی بلژیک اولین دولت اروپایی باشه که این کار رو انجام بده. در آمریکا هم باید دید انتخابات، اگر ترامپ انتخاب شه، اونها هم ترامپ هم دولت ترامپ هم احتمال داره که فشارها رو افزایش بده بر روی جمهوری اسلامی و در نتیجه جمهوری اسلامی مگه میکنم در این 45 سال اگر در ماهای پیش رو اونقدری که منزوی خواهد بود در 45 سال گذشته نبوده. و ضمن این که اگر احیانا در ماجرای لبنان اسرائیل حمله‌ای به حزب الله لبنان بکنه، حزب الله لبنان مجبور بشه بره به طرف شمال رود لیتانی، من یعنی کنم اون اثرگذاری حزب الله برای جمهوری اسلامی هم به شدت کاهش پیدا میکنه و در منطقه هم در شرایط دشوارتری قرار میگیره. ضمن این که اینها قادر به پاسخگویی به مطالبات مردم ایران هم نیستن و بدون شک ما شاهد یک خیزش بسیار بزرگی هم خواهیم بود. خیزش 98 بزرگتر از 96 بود و 1401 بزرگتر از 98 بود. خیزش بعدی باز هم بسیار بزرگتر خواهد بود و من فکر میکنم در اون زمان جهان هم به دیده مثبت‌تری باز هم به این خیزش نگاه کنه و امید خواهد داشت برای اینکه بتونن مردم ایران این نظام جمهوری اسلامی رو براندازند. ممنونه. از اشاره کردم به تغییر سیاست حتما در بلژیک کاش حالا میشد بعدا توضیح بدن خود آقای این سیاست در راه سیاست جدید تکس اومده برای من که آلمان ها چه خواهند کرد. گفتم همین سیاستی که دارید میبینید امروز در برابر مسجد آبی آلمان داشته همون سیاستیه که میخواد در برابر جمهوری اسلامی اعمال کنه، یعنی میخواد چریکی مناسبات رو با جمهوری اسلامی بده. چاره جمهوری اسلامی برای جهان غرب باقی نگذارد. این اتفاقی که در برابر مسجد آبی افتاد در هامبورگ خیلی اتفاق مهمی بود. مسجد آبی و 53 شعبش در سراسر آلمان، اینا لانه های جاسوسی و فساد و راندخاری و پوشویی و بعد نفوذ در گروه های مثل نمیدونم گروه های تندرو در میان پناهجویان. آقای دکتر نوریعلای عزیز بفرمایید. بله، عرض کنم که سخنان دکتر بشیرتاش سراسر خبر خوش و مژده بود در مورد اینکه جو بین المللی داره عوض میشه و میشه امیدوار بودش که حرکت بکنن به سوی اینکه چگونه با جمهوری اسلامی باید رفتار بکنن. من یه نکته رو که این روزا بهش زیاد فکر میکنم اینه که ما وقتی که راجع به سرنگونی و براندازی حکومت اسلامی صحبت میکنیم میگیم که این مردم ایران هستند که این کار رو انجام خواهند داد و گله هم میکنیم که چرا قشر خاکستری هنوز نمیاد به میدان و وسعت نمیدن به این تظاهرات و غیره. من داشتم فکر میکردم که ببخشید در کنار اون یک حرفی هم که مرتب من میشنوم از برخی از دوستان اینه که آقا ما
باید به فردا کاری نداشته باشیم راجع به این که آینده چه خواهد بود و اینها، بلکه باید امروز تمام فشارمون بگذاریم روی مثلا برانداختن حکومت اسلامی. من فکر میکنم که این سه تا مطلب رو اگر که کنار هم بگذاریم، اتفاقا مسئله این میشه که اگر که مردم ایران همت بکنن بیان تو خیابون و بخوان این حکومت رو بر بیاندازن، آیا از خودشون نمیپرسن که ما اینا رو که برانداختیم چی جانشینش خواهیم کرد؟ دنیا هم همین پرسش رو داره و این ما رو میرسونه به این که وقتی ما میگیم چی رو جانشینش خواهیم کرد، اتفاقا داریم راجع به آینده صحبت میکنیم و بدون صحبت آینده، صحبت کردن در مورد براندازی حکومت اسلامی فقط یک بخش از ماجرا رو در بر میگیره. و اینجا هستش که اهمیت وجود یک آلترناتیو به عنوان جانشین حکومت اسلامی یا جانشین مطلوبی برای حکومت اسلامی اهمیت پیدا میکنه و ما رو متوجه وظایف خودمون میکنه در این زمینه که ما چقدر در راستای ایجاد این آلترناتیو کوشا هستیم. شما نگاه بکنید که توی همین سخنانی که خامنه ای در جریان تنفیذ ریاست جمهوری کرد، یک نکته از نظر ما مغفور مونده. اگر که ما به یاد بیاریم، خمینی در همون سال 58 حرفش این بودش که ما ملی نمیخواهیم، ما اسلامی میخواهیم، و رسما به دکتر مصدق و جریان جبهه ملی حمله کرد و اینها رو اصلا خارج از دین حساب کرد. حالا آقای خامنه ای در این حالی که داره میکوبه مثلا دوران پهلوی رو، اشاره هم به دوران مصدق داره و از دولت ملی مصدق صحبت میکنه و میگه که مثلا جریان 28 مرداد خیانتی غیر قابل تصور بود به ملت ایران برای اینکه حکومت اسلامی را. من میخوام بگم که این یه هشداریه به تمام کسانی که خودشون رو مصدقی میدونن، خودشون رو جبهه ملی میدونن، که ببینید شما چگونه دارید عمل میکنید که خامنه‌ای احساس کرده وقتشه که سخنگوی شما هم بشه و بیاد راجع به این مسئله صحبت بکنه. به نظر من جبهه ملی ها در هر طیفی از جبهه ملی که هستن باید این سخنان رو به عنوان یک هشدار به اینکه شما الان دارید توی کورت کی دارید بازی میکنید، تو زمین کی دارید بازی میکنید و چگونه خامنه ای میخواد حالا متوسل به مصدق و مصدقی طلبان بشه برای اینکه حکومت خودش رو عرض کنم که توجیه بکنه. این مسائل بر مسائلیه که هم نیروهای مخالف حکومت اسلامی رو داره هشدار میده که شما چگونه میتونید آلت دست حکومت اسلامی باشید و هم در این حال وظایف بقیه نیروها رو در مورد ایجاد آلترناتیو گوشزد میکنه. واقعا دیکتاتوری ایرانی دیکتاتوری رقتباره، دیکتاتوری قابل ترها. فکر کنی آدم استخوانی میخواد خودش عضلانی بشون بده، نه قدرتش داره نه اقتدارش داره، همین دنیا داره میذاره تو سرش، تحقیرش میکنن. ولی من از بده میخواد ادای هرکو رو در بیاره، ادای آدم های تنومند و عضلانی رو. خانم دکتر بفرم. همین دقیقی که انسان خودشیفته سایکوپات میشه، کنترلگرا میشه، مستبد میشه، دیکتاتور میشه و بسیار خطرناکه. در ادامه صحبت های دکتر نوریالا، واقعا جبهه ملی، ملی مذهبی ها، چپ ها باید واقعا الان بشینن و به تفکر بیفتن. دقیقا کاری که خمینی کرد در نفلوشاتو، خودعه کرد، الان خامنه ای هم یک به یک باره داره دفاع میکنه و از مصدق و امثال هم صحبت میکنه و به نوعی داره دلنوازی میکنه و این شرم‌آوره برای ملی مذهبی ها، برای جبهه ملی، برای چپ ها، که چه شد که به یک باره حال عزیز شدن بعد از آن همه کشتاری که خودشون بها دادن. اما متاسفانه مرغشون یک پا داره. ببینید شاهزاده آخرین سخنرانی فوقا کرد و اون آخرین سخنرانی به خصوص وقتی از خود جمهوری اسلامی صحبت کرد، از ساده لوحی غرب صحبت کرد و از
مسئله اسلاموفوبیا صحبت کرد. اسلام این خیلی خیلی مهم بود. به همین خاطره که بخش دیگری که الان خامنه ای شدیداً هراسناک شده، من فکر می‌کنم به خاطر سخنرانی آخر شاهزاده بود، برای اینکه خیلی صریح‌تر و خیلی شفاف‌تر و خیلی شجاعانه‌تر و تواناتر صحبت کرد. به همین خاطره که همه رو لرزاند، همه ابعاد دشمنان رو لرزاند. و حالا باید واقعا نگاه بکنیم ببینیم که ما وظیفمون چیه. ماهایی که خارج از کشور نشستیم، بله تحلیلات خیلی خوبه، برگردیم نگاه کنیم خیلی خوبه، اما از حال به بعد، حال و آینده رو چگونه باید نگاه کنیم؟ شاهزاده در من و تو سه تا از متخصصین رو اگه یادتون باشه آورد و در مورد فردای ایران صحبت کردن که فردای ایران بعد از این گذار به راحتی با متخصصین امکان خیلی زیاد که نه حتما اینها بروند و یک حکومت به واقع سکولار و دموکرات جایگزین بشه، به دور از هر گونه ایدئولوژی، چه از چپش گرفته چه از عقاید ابراهیمی و اسلامش. ایران میتونه دوباره به پا بخیزه، دوباره روی پای خودش بیسته. و همین خاطر الان شرایط حساسیه و بعد از سخنرانی شاهزاده و بعد از مسئله روز ملی شیر خورشید و زادروز اون من بهش میگم بابک خرمدین ثانی و یک همچین اتفاقی، حال باید نگاه کنیم ببینیم واقعا این ائتلاف مشتاقان که با سه ماده خیلی خیلی مشخص، تمامیت ارضی، دولت سکولار دموکرات، حقوق بشر، نبودن هیچ دینی در هیچ ایدئولوژی طبیعتا درونش، چقدر راحت بدون اما و ولی اینا در کنار هم قرار گرفتن. و این خیلی خیلی مهمه، یعنی نشون میده که این سه گروه، این سه جناح، این سه جبهه دقیقاً به تمامیت ارضی اعتقاد دارن، دقیقاً به سکولار دموکراسی اعتقاد دارن و حقوق بشر براشون حرف اول است. پس حال که به یک همچین اتفاقی رسیدن، به یک همچین همبستگی، اتحاد، ائتلاف، با تمام کلمات آقای میبودی شما نگاه کنید اینا بازی کردن که به همش بزنن و هر کدوم از این کلمات بسیار مهمه. یک کلمه دیگه که بسیار مهمه مسئله رهبریته، مسئله سخنگوی اصلیه. بارها و بارها خود شاهزاده در مورد این صحبت کردن که من اصلا دوست ندارم رهبر باشم، من نمیخوام اون بالا باشم، یک شورای رهبری باشه. دوباره این از دموکرات بودنشون، از شخصیت دموکرات بودنشون داره در میاد و صدا میکنه. اینجاست که حال اگر نگاه کنیم، اگر حتی یک هیئت رهبری باشه، ما احتیاج داریم به رأس این هیئت رهبری. نمیشه بدون رأس هیئت رهبری. به همین خاطر هیچ کس بدیلی تا به حال مثل شاهزاده، خودشون هم میدونن، آقای میبودی همشون میدونن که بدیل ندارن، بسیار تو زرد در اومدن. به همین خاطر حال وظیفه ماست، وظیفه ماست که مردم داخل کشور و خارج کشور امیدوار بشن، به باورمندی برسن، همونطور که شاهزاده گفت از ناامیدی به باورمندی برسن. ببین کلماتی که شاهزاده استفاده میکنه معدید روانشناسی بسیار برام مهمه و به من فردی احساس مسئولیت سنگین تری رو میده. من که کسی نیستم، ولی مسئولیت فردیم رو خیلی قوی تر میکنه. باورمندی رو الان دست همه ماست که چگونه مردمی که دشمنان شاهزاده و خود جمهوری اسلامی که بزرگترین دشمنش خود شاهزاده هستن، برای اینا الان چگونه ما میتونیم حامیش باشیم و مردمی که ناامیدشون کردن امیدوارشون بکنیم. وقتی امید برگرده به ملت ایران داخل و خارج از کشور، ما دوباره همون تظاهرات چه در داخل و چه در خارج از کشور میبینیم که چگونه ملت ریختن بدون هیچ فراخوانی، چگونه اومدن و چگونه حمایت کردن از زن، زندگی، آزادی. حال ما به این مرحله رسیدیم که چه باید کرد. به نظر من که من سفری که داشتم و سمیناری که در ژاپن داشتم، واقعا لذت بردم از این همه تظاهراتی که اونا اونجور غریب افتادن، ولی خودجوش احساس وظیفه میکنن. و در کنار شهرهای دیگه و در روز ملی شیر و خورشید هم دیدیم که بدون فراخوان عزیزان در پاریس یک کنفرانس گذاشتن و هیچ هیاهو هم به پا نکردن،
اما مردم خارج از کشور خودجوش تظاهرات کردند و این خیلی دوباره برای من نظر تحلیل سیاسی مهم بود که حال ما باید اینو پرسورش بکنیم و اعلام بکنیم به همه مردمی که واقعا ایران دوستن، ایران بانوی اسیر ما و خود مردم داخل کشور ما که اسیر یک حکومت نکبتی آدمخور اسلامی شدن رو میخوایم نجات بدیم، ما حال ملی گرایی و ایران مداری رو باید شکل بدیم، باید بزرگش کنیم. حرفی که شاهزاده همیشه زده، حرفی که اکثریت مردم داخل کشور، جهان وطنی رو ولشون کنیم، مردم داخل کشور بیزارن از نظام کمونیستی، به خصوص مسئله حماس و اسرائیل که پیش اومد اینجور چفیه انداختن و با وقاحت تمام رفتن در کنار حماس تروریست ایستادن که اصلا دلشون برای مردم فلسطین نسوخته، اینا فاجعه بود، برای روشنگری بود برای مردم داخل کشور ما و خارج از کشور ما که بهتر و بهتر اینا رو بشناسن. اینا تروریست پرورن، اینا خودشون قبل از انقلاب رفتن در همون فلسطین، در کشورهای مختلف رفتن حرکت‌های چریکی و چگونه با اسلحه باید کار بکنن و چگونه باید ترور بکنن رو آموختن و اینا همچنان حرکت‌های تروریستی رو به دنبالش هستن. اینجاست که حال مردم داخل کشور ما بیدار شدن. ما باید حرکت ایران مداری رو، ائتلاف مشتاقان رو، هر اسمی که می‌خواید بذارید شما که ائتلاف کردین در کنار هم، ما باید حالا این رو اکسپندش بکنیم، بزرگش بکنیم و من شخصا به عنوان فردی کوچکتر و یک سرباز، واقعا سرباز خیلی خیلی کوچک، میگم تمام مردمی که در خارج و داخل کشور هستید باید در کنار این گروه قرار بگیریم، حامی شاهزاده بشیم و در زیر این سه ماده و در کنار شاهزاده سفت محکم بایستیم و به دول خارجی بگیم که تمام شد. یا تو کجا آمدیم؟ تشکر میکنم یا تون باشه تو کجا آمدیم؟ حتما گفته گروه پی میگیریم با سرکار خانم دکتر ایسرا بابک عزیز، آقای دکتر سعید بشیرتاش عزیز، آقای دکتر اسماعیل نوریالا. سپاسگزار که ما رو همراهی کردید. تشکر میکنم از سپهر خسروی، تشکر از مرجان نقبی عزیز و سارا خانم ایرانی و شما که ما رو در سفرهای روزانه همراهی میکنید. ممنونیم.